در یک دهکده کوچک، پسر بچه‌ای به نام سامان زندگی می کرد. سامان هر روز آرزو داشت یک گنج واقعی پیدا کند. با بیل کوچکش از این طرف و آن طرف می رفت، زمین را می کند، اما هیچ چیز پیدا نمی شد. روزی در راه پیرمرد دانایی او را دید. با لبخندی آرام گفت: سامان جان، همه گنج ها زیر خاک نیست. گاهی گنج اصلی کنار خودت است. سامان حرف او را نفهمید، اما در دلش روشنایی کوچکی افتاد. وقتی به خانه برگشت، مادرش را دید که خسته است، نشسته و کارهای زیادی مانده. سامان آهسته با خودش گفت: شاید کمک کردن هم یک گنج باشد. او شروع کرد به جمع کردن هیزم، مرتب کردن خانه و آوردن آب. مادرش به او نگاه کرد، لبخندی پر از عشق زد و گفت: پسرم، امروز خیلی کمکم کردی. تو گنج من هستی. همانجا بود